दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है خودم هم نمیفهمم. اینا منم دیوونه کردن. یه بار میگن عروسی کن، یه بارم میگن طلاق بده. نمیدونم مشکلشون چیه. یعنی چی؟ میگن عروسی کن؟ تو به حرف اونا با هم ازدواج کردی؟ نه خب منظورم اینه که همین الان گفتی به حرف اونا ازدواج کردی. ما که هم دیگر رو دوست داشتیم و عروسی کردیم شهریار. بگو دیگه ما که هم دیگر رو دوست داشتیم و عروسی کردیم دیگه. بعداً بهت زنگ میزنم. بله چی کار داری؟ تابش کجاست؟ برو کنار. تابش کجایی؟ چی شده دخترم؟ ها؟ چی شده؟ فائزه تو اومدی؟ خوب شد که اومدی. کجا بودی؟ خوب شد. اینا 2 روز من اینجا نگه داشتن. راست میگم. گولم زدن آوردنم اینجا. تو اومدی. باشه پس بیا بریم. های تو نمیتونی از اینجا بری. اینجا چه خبر شده تابش؟ ببینم شما زنشی؟ خبر داری؟ این عوضی با این دختر چی کار کرده؟ دروغ نگو. دروغ به این بزرگی. این داره دروغ میگه. هرچی دارن میگن همش دروغه. چه دروغی میگیم ها؟ تو اول به من میگی عاشقمی اما بعدش فهمیدم گولم زدی. انقدر زر نزن. هیچ وقت بهت نگفتم عاشقتم. همشون دارن دروغ میگن عزیزم. حرفمو باور کن. من دوستت دارم. واقعا تو رو دوست دارم. فقط من حرفای تو رو میفهمم ولی حرفایی که اینا دارن از خودشون میگن و نمیفهمم. بیا بریم خونه. سارا؟ بیا بریم. سارا اینجا چه خبره؟ هنوز اینجایی؟ تو هنوز اینجایی؟ اینقدر نقش بازی نکن. همشون با هم. خودم میدونم. همشون دارن فیلم بازی میکنن. دارن مقصر جلوه میدن. بریم. هی چطوری میتونی بری ها؟ چطوری میتونی بری؟ برو ببینم. مامان اینا گولم زدن. دارن دروغ میگن. 2 روز منو توی این اتاق زندانی کردن. حتی موبایلم ازم گرفتن. نمیتونستم به کسی زنگ بزنم. دارم راست میگم مامان. باور کن. حرفمو باور کن. راست میگم. آخه چطوری اومدی اینجا؟ خب مامان همه چی من رو راست بهتون میگم ولی بریم خونه. لطفا من از اینجا ببرید. لطفا مامان. انقدر جیغ میزنم همه محل بریزن اینجا ولی نمیذارم تو از اینجا بری. موضوع آبروی دخترمه. دهنتو ببند ببینم. احمق. ما آدمای بیخود. به مامانت بگو صداشو بیاره پایین. آره ما آدمای فقیر فقط همین یه صدا رو داریم. همونم خفش کنی. پسرت همه شب با دختر من. دروغ نگو. من نمیذارم به کسی ظلم بشه ولی الان بذارید این با هم بیاد باشه. یه ضمانتی بده. چطوری بهت اعتماد کنم؟ باشه با خودتون ببریدش ولی یه چیزی رو خوب یادتون باشه. تا فردا تصمیمتون رو بگیرید.
وگرنه همه محل رو جمع میکنم میارم دم خونتون رو آشوب به پا میکنم، شکایت میکنم. فهمیدین؟ از اینجا برید. همه چی درست میشه. نگران نشدین که 2 روز خونه نیومدن؟ تو قبلا هم اینطوری میکردی. ولی هیچ وقت فکرشم نمیکردم که این دفعه. مامان چی میخواین بگین؟ فعلا هیچی نمیخوام بگم. فقط برو خونه. برای چی اینطوری با هم حرف میزنی؟ من کاری نکردم. مامان دارم با شما حرف میزنم، یه چیزی بگین. میخوام بدونم تو سر شما داره چی میگذره. مامان دارم با شما حرف میزنم. تابش اصلا فکرشم نمیکردم میتونی همچین کار پستی انجام بدی. مامان چی دارین میگی؟ من کاملا بهش اعتماد دارم که هرگز نمیتونه این کارو بکنه. این قضیه اینجا تموم نمیشه تابش. موضوع آبروشه. آدمای فقیر به جز آبروشون هیچ چیز دیگه ای ندارن. مامان چیزی که میخواین لطفاً واضح به هم بگین. الان نمیخوام چیزی بگم. فقط برو خونه. اول باید با پدرت حرف بزنم. شهریار حالت خوبه عزیزم؟ داره از یکی یه دونه بودنش سوء استفاده میکنه. میدونه که بدون اون سر کار نمیرم، ولی تا کی میتونه اینطوری کنه؟ من که رفتم. یه لحظه وایسا. شهریار پاشو، مگه نمیخوای با بابات بری شرکت؟ مامان هیچ جا نمیرم، لطفاً بذارید بخوابم. خوابیدی یا داری برای قسمتت عزاداری میکنی؟ قسمت که با زانوی غم بغل گرفتن عوض نمیشه. میام باره تغییر قسمت فقط دست شماست؟ ولی اونم به درد تو نخورد. با چه فکر و برنامه هایی برات زن گرفته بودم، ولی هیچ فایده ای نداشت. هیچ وقت بخشی از نقشتون نبودم، فقط یه ابزار بودم که شماها ازم استفاده کردین. فکر نمی کردم که اینقدر بی ارزه باشی، نتونستی حتی دختر رو رام کنی. همه چیو به باد دادی، همه چیو، ولی من شکست رو نمیپذیرم. وقتی شما نقشه دومی داشتین چه نیازی بود که بخواین زندگی منو به بازی بگیرین؟ برای چی مجبورم کردین به جای اسما با الینا ازدواج کنم دوتاتون؟ نمیدونستم که لیاقتت همون اسماه. برو پیش اسما جونت، من شکایتی ندارم. باشه، پس تو شرکت و بیزینس شما هم کار کردن هیچ ربطی به من نداره. تو حتی لیاقت گدایی کردن تو خیابونم نداری، برای اینکه یه آدم بی‌ادبی. اگه گدا بی‌ادب باشه از گشنگی میمیره. گوش کن.
اوهو، از صبح کجا غیبت زده؟ رفته بودم پیاده روی. پیاده روی؟ حواس پیاده روی کردم، رفتم یه دوری زدم. پیاده روی؟ خیلی زرنگ شدی ها. منم باید پیاده روی کنم. آره، دکترم بهت گفته که هر روز 1 ساعت پیاده روی کنی. باشه میریم. تابش اومده؟ آره اومده، خوابیده، ولی دفتر نمیره. باشه. من میدونم برای الینا خیلی نگرانی. اصلا استرس نداشته باش، همه چی به خیر میگذره. انشالله. صبحانه خوردی؟ آره خوردم. چای میخوری؟ الان خوردم. باشه. خدا حافظ. خدا حافظ. اگه چیزی میخوای بپرسی بپرس. هیچی نمیخوام بپرسم. فائزه عزیزم، من واقعا نمیدونم چی به سرم اومده. اون یه چیزی تو شربت ریخته بود و به هم داد. من درست یادم نیست که چی شد. یعنی بعدش کاملا بیهوش شده بودم و برای چی رفتی اونجا؟ من نمیخوام بهت دروغ بگم. آره نمیخوام. باهاش حرف میزدم ولی اصلا هدف بدی نداشتم. اصلا تو ذهنم از اون فکرایی که فکر میکنی نبود. نمیدونم اون چی تو سرش میگذشت. وقتی رفتم اونجا بهم گفت خیلی دوستم داره. نمیدونم از کی میخواد با هم ازدواج کنه و با هم از اون کارو بکنیم و من تو رو ولت کنم و از این حرفا. ولی بعدش نمیدونم با هم چی کار کرد. میدونی؟ من چاره‌ای نداشتم، راهی نداشتم. میخواستم بیام اینجا ولی نمیتونستم پاشم. حس میکردم که فقط میخوام بخوابم. خوابم میومد و خب یعنی این که در واقع یعنی بین شما دوتا تو هستی. تو بین ما دوتایی. همیشه هم میمونی عزیزم. من و تو رو هیچ کس نمیتونه جدا کنه. هیچ وقت فائزه. فائزه ببین الینا، از هفته دیگه کلاسای ایروبیک و یوگا شروع میشن. من که ثبت نام میکنم، تو هم با میای؟ دیوونه شدی؟ آخه چه ربطی به دیوونه شدن داره؟ مگه باید بشینیم اینجا عزاداری کنیم؟ خوبه دیگه، میریم باشگاه ایروبیک و یوگا میریم، لاغرتر میشیم، بهمون حسادت میکنن. نمیخوام کسی حسادت کنه. حالم خوب نیست. الکی حالت خوب نیست. ببین الینا، اگه شهریارم حتی از روی طمع باهات ازدواج کرد، بازم تو براش یه چیز بیفایده نیستی. اونا هنوزم به این امید نشستن که تو براشون پول ببری. تو هم خانوم باید بشینی اینجا با خیال راحت زندگی تو بکنی. پس عشق اون چی میشه؟ عشق؟ الینا، عشق و عاشقی در کار نیست، همه چی پوله. تو هم از این فکرها بیا بیرون که اون برای چی به خاطر طمع باهات ازدواج کرده. عشق که تموم میشه، پوله که همیشه میمونه دیوونه. نمیخوام با همچین آدمی زندگی کنم. تصمیم تو بگیر. اتفاقی نیفتاده. اگه نمیخوای با اون ازدواج کنی، یه زندگی طولانی رو در پیش داری.
باید بهش یه درس خوب بدی. باید بدی. من کمکت میکنم. یعنی چی؟ یعنی چی نداریم. هر کاری که میگم انجام بده. باشه؟ باشه؟ دختری خوب. باشگاه استخرم داره. باشگاه ایروبیک و استخر. بهت گفته بودم که با هم تماس نگیری. خودم زنگ میزنم. ولی من خیلی استرس دارم. میخوام بدونم چی شده. اونم خیلی ناراحته. همین؟ حالا شما چی بهش میگین؟ هنوز باهاش حرفی نزدم. یه چیزی بهتون بگم؟ من نمیتونم بدون تابع زندگی کنم. اگه به دستش نیارم یه بلایی سر خودم میارم. آخه چرا واسه من احساساتی میشی؟ این حرفا به درد فیلما میخوره. تو زندگی واقعی فرق داره. دستت برای خودکشی میلرزه. با من از این حرفا نزن. اما من... الو؟ به چی فکر میکنین؟ هیچی. برو تو اتاقت استراحت کن. به هم اعتماد نداری؟ اعتماد دارم ولی کاری که کردی... ولی چرا؟ تو 2 روز اونجایی. سعیم نکردی با خونه تماس بگیری تابش. اونا حتی گوشیم هم گرفته بودن. همچین دختر ضعیفی تو رو مجبور به این کار کرده. کی این حرفتو قبول میکنه؟ کسی حرفتو باور میکنه؟ فقط شما باور کنین. بقیه دیگه هیچ اهمیتی برام ندارن. اگه منم باور کنم بازم اونا دنبالت میافتن. اگه بیان و باباتو ببینن خیلی خوب میدونی که چی میشه. فعلا برو استراحت کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من که بهت گفتم اون هیچ جا نمیره. درست میگفتین مادر بزرگ. ولی هنوزم نمیدونم بعد از این قراره چه اتفاقی بیفته. هیچی نمیشه. اصلا چیزی نمیشه. الان خودت ببین. من چند سال تو این اتاق بودم. خودم رو زندونی تصور میکردم. فکر میکردم همه بدن. اما کم کم حواسم رو جمع کردم. بعد فهمیدم که همه چیز فقط به خاطر یه نفره. به خاطر اون یه نفر فکر میکردم همه بدن. اون یه نفر هنوزم خیلی قویه مادر بزرگ. هنوزم شکست نمیخوره. ببین دخترم، زندگی کردن 2 تا قانون داره. یا برای کسی بشو یا کسی مال تو باشه. اصلا چرا باید شکست بدی؟ سعی کن با دشمن دوست باشی. ممکنه با این کارت مشکلتو بتونی هر چقدرم که بزرگ حل کنی. من هیچ وقت این کارو نکردم. بگذریم. یه سوال ازت دارم. اصلا یادت هست که تولد پدرته؟ وای خدا، تو این همه سال اولین بار تولد باباما یادم رفته. اصلا یادم نبود. تو منو میبری ببینمش؟ حتما میبرمتون مادر بزرگ.
فقط یه دقیقه دیگه میام. تو که میدونی من رضا رو ترک کردم اومدم اینجا، میدونی دیگه. نمیخواد داستان شجاعت تو بگی. من مثل تو نیستم. برای این حرفا رو میزنی که تازه ازدواج کردی. بذار چند وقت بگذره بعد تو هم همین حرفایی رو میزنی که من میگم. ساده است. داری دلداری میدی یا میترسونیم؟ نه دلداریت میدم نه میترسونمت، دارم بهت مشاوره میدم. اونایی هم که میگن بعد عروسی خونه دختر براش غریبه میشه اصلا هم اینجوری نیست، همش حرفای بی خوده. با خیال راحت اینجا بمون، ریلکس باش. فائزه. بله. فائزه یه چیزی برای خوردن درست میکنی لطفاً؟ خدمتکار بچهش به دنیا اومده، باید میرفت مرخصی، اون الان دیگه نیست. تو یه چیزی درست کن. باشه اگه نمیخوای درست کنی خودم درست میکنم. نه بشین درست میکنم. ممنونم. این چی بود؟ چی بود؟ این خونه خودشون کار میکنه، اگه اینجام کار کنه چی میشه؟ من عادت به کار ندارم. بعدم الینا تو هم خیلی از کار کردن خوشت نمیاد، پس بذار درست کنه. من میدونم برای چی اومدی اینجا. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. پشیمون شدی؟ اینجا رو یادته؟ خودت بهم یاد دادی. بعدم گفتی که هر وقت ناراحتم یا دلم گرفته یا حس میکنم که همه چیز توی دنیا تموم شده میای اینجا میشینی، موقتا احساس آرامش میکنی، ولی بعد از رفتن از اینجا فکرت، حرفات، خنده هات. چرا شهریار چرا؟ کاش که علت این موضوع رو میدونستم. برای چی اومدی اینجا؟ الان تو اینجا چی کار داری؟ این دنیا خیلی عجیبه اسما. آدمای اینجا فقط میخوان از بقیه استفاده کنن. هر روزم برای این کارشون یه اسمی میذارن. یکی میگه عشق، یکی پول، یکی هم میگه عزت. بعضی هم برای استفاده خودشون بقیه رو میکشن. دارم میمیرم اسما. بعضی آدم ها میخوان منو بکشن.
اینو نمیدونستم که هیچ وقت توی زندگیم حقی ندارم. چیزایی که میخوام نمیخوام. من برای هیچ کس اهمیتی ندارم. همه فقط میخوان خودشون سود کنن. پس یه تصمیمی بگیر. بعد ترک کردن من یه دفعه هم پشتتو نگاه نکردی. تو که متخصصی، راحت میتونی یکی رو ترک کنی. تو اگه منو میشناختی هیچ وقت این حرفو نمیزدی. برای اینکه من دل نمیشکنم. چی؟ داری اینو به من میگی؟ یادت آخرین بار اینجا چی گفتی و رفتی؟ میمیرم ولی حرف مامان بابامو زمین نمیزنم. تو هیچ صدایی نشنیدی ولی من از تو کاملا خورد شدم. اسما من مثل تو شجاع نیستم. اگه تو بخوای هنوزم راه برگشت هست. تو هم یه چیزی بخور. نه. چرا؟ این همه چیز برامون درست کردی آوردی. خودت نخوری که خوب نیست. نکنی چیزی توش ریخته باشی. همینطوری شوخی کردم، جدی نگیر. الینا مادر بزرگ میخواد بره بیرون بگرده. گفتم من با خودم میبرمشون. مادر بزرگم چه معرکه ایه ها. یهو چقدر حالش خوب شد. همه اینا به خاطر توه. سارا امروز نیومد؟ هنوز که نیومده. سارا خیلی خوشگل شده. اون روزم که تو عروسی مسعود دیدش اینقدر ازش تعریف کرد من آتیش گرفتم. آره اونم کم کم باید ازدواج کنه. آخه چرا راه حل همه مسائلمون ازدواجه آقا؟ سیاهی ازدواج کن، خوشگلی ازدواج کن، تو خونه میخوابی پس ازدواج کن، تنبلی پس ازدواج کن. بابا قضیه ازدواج یه چیز دیگه است، ما اینو نمیتونیم بفهمیم. من که میگم هر کی ازدواج نکنه خونه خودش باشه با آرامش زندگی میکنه و با خیال راحت. هر چی که هست بالاخره باید ازدواج کرد دیگه. ذهن شما مسمومه. کسی که ازدواج نمیکنه مگه میمیره؟ اونم زنده است. بعد ازدواج آدم هیچ اختیاری نداره. به میل بقیه زندگی کن، به میل اون نفس بکش. برای چی به میل بقیه زندگی کنم؟ برای چی به میل اون نفس بکشم مگه خودم اختیار ندارم؟ بعد ازدواج انگار همه زندگی آدم تموم میشه. برای چی آخه؟ من همین امروز از یکی یاد گرفتم که فقط 2 راه برای زندگی هست. یا برای کسی بشو یا کسی رو برای خودت کن. اگه راهی رو پیدا نکنی اون وقت دیگه زندگی کردن واسط خیلی سخت میشه. موضوع اینه من خیلی فاصله گرفتم، ولی اگه مسعود میخواد عوض بشه فرق میکنه. تو چرا ماتت برده؟ بخور دیگه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ببخشید. بله. شما تولدت مبارک. تولدت مبارک. حالا دیگه باید کیکتو ببری. کیک شکلاتی مورد علاقت رو برات گرفتم. آها ببر. این چاقو رو بگیر. تولدت مبارک.
تولدت مبارک، تولدت مبارک مانی عزیز، تولدت مبارک. دارید فکر میکنید که ما همو نمیشناسیم و اینجا نشستیم و قهوه میخوریم، درسته؟ نه اصلا اینطور نیست. و ضمن اینکه این کارت ویزیت منه. اسم کاملم مسعود احمده. ضمن اینکه ما با هم فامیلیم، درسته؟ شما حرف خاصی میخواستین با من بزنین؟ بله. ببین مسعود، خانواده‌ای که باهاشون وصلت کردی، دختر منم با همون خانواده وصلت کرده. من همه شرایط زندگیتون رو میدونم. اگه فکر میکنید که فائزه همه چی رو به هم گفته، درست فکر کردید. واسه اینکه فقط من مادر فائزه نیستم. ما بهترین دوست همیم. اون همه چی رو به من میگه. چیزی رو مخفی نمیکنه. ببخشید خانم، ولی چی میخواید بگید؟ متوجه نمیشم. شما هنوز سنتون کمه. هنوز اونقدر تجربه زندگی نداریم. این دعواهای کوچیک بین زن و شوهر پیش میاد، ولی معنیش این نیست که خونشو بخواد ول کنن و بیان پیش مامان باباشون بمونه. دعوایی کوچیک؟ نه خانم، دعوایی ما تا الان اصلا معمولی و کوچیک نبودن. حتی میتونم بگم که اون یه زن خیلی بیادب و خودسریه. حتی به بچه‌مون هم اهمیت نمیده. ممکنه که عصبی باشه. بله ممکنه، ولی این مسائل اصلا ارتباطی به شما نداره، درسته؟ شما درست میگی، ولی من که به دخترم ربط دارم مگه نه؟ وجود همسر شما هم داره دخترمو خیلی اذیت میکنه. خب آها، خب شما چی میخواین؟ اونو بیارمش خونه و خودم اذیت بشم؟ نه، من اصلا همچین چیزی نمیخوام. فقط اینو میخوام که شما 2 نفر آشتی کنید، خونه خودتون خوش باشید، بذارین بقیه هم خوش باشن. خب فکر کنم شما منو انقدر خوب نمیشناسید که دارید به هم مشاوره میدید که چطور زندگی و روابطمو بچرخونم. ملاقات خوبی داشتیم، شبتون بخیر. دیدی؟ تو مریضی هم همه چی یادش بود. با اشاره داشت میگفت حتما به عالمم بدین. ولی مادر بزرگ، لطفاً اصلاً همچین کاری نکنید که بخواید خوشحالش کنید. نمی کنم، کاری نمی کنم دخترم. اما اون بعد از این همه سال باز همه چی یادشه. ولی عالم هیچ وقت یادی از اون نمی کنه. خیلی به بچم ظلم شد. خیلی به بچم ظلم شد. تو چت شده؟ چرا ترسیدی؟ برای اینکه ترسناکی، از اینجا برو بیرون. تابش اگه من تو اتاقت نباشم کی باشه؟ مزخرف نگو، پاشو از اینجا برو بیرون، برو. چرا اینطوری حرف میزنی؟ من کجا برم؟ سارا الان از اینجا برو بیرون. سارا؟ فکر میکنی من سارا؟ چرت و پرت نگو. تو سارایی، برو فائزم. بیرون. بس کن، برو بیرون از اینجا، برو. تو که یادت نرفته
چطوری میتونم فراموش کنم مادر جان؟ امروز مانی، روز تولد برادرم مانی. منم یه چیزی برات دارم پسرم. کیک مانی. چی کار میکنی؟ میرم خونه مامانم. چرا؟ برای اینکه توی زندگیم آرامش میخوام تابش، واسه همین. آرامش یعنی چی؟ یعنی اینکه تو با سارا تو اون اتاق. تو به من شک داری؟ آره بهت شک دارم از اینجا میرم. تو داری به خاطر اون دختر مکار و پس فطرت منو ول میکنی. خب تو میتونی ثابت کنی که به من وفاداری؟ من چی کار کنم؟ جونتو قسم بخورم؟ الان دیگه به قسمتم اعتماد ندارم. فائزه، تو چشام نگاه کن. فکر میکنی بتونم همچین کاری باهات بکنم ها؟ هیچ وقت میتونم؟ दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.